سلام به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز با هم دیگه آموزش این باندانای زیبا رو داریم که من برای بافتش از کانوای آلیس دیوا و قلاب شماره 2.5 استفاده کردم. اندازه هاشم وسطش حدوداً 23 سانتی متره و بالاش اگه بخوام اندازش رو بگیرم حدوداً 51 سانتی متره که این کاملا سلیقه‌ایه. شما میتونید اینو بزرگتر هم ببافید. براش 2 بند زیبا گذاشتم. اگه بخواید اشاب هم ببافید میتونید این رو بزرگتر ببافید و به عنوان اشاب هم استفاده کنید. پس با من همراه باشین تا بریم آموزش این کار رو داشته باشیم. خب برای شروع کار میام یه گره میزنیم و 4 تا زنجیره 1 2 3 4 با بست به زنجیره اول وصل میکنیم. همونجا 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایه میزنیم. یه زنجیره میزنیم، میام توی حلقه یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنیم، دوباره همونجا میایم توی یعنی حلقه میایم یه دونه پایه بلند میبافیم. یه زنجیره، دوباره یه دونه پایه بلند داخل حلقه. کارمون رو برمیگردونیم. 1 2 3 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایه بلندمون. یه زنجیره و همینجا روی پایه اول یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بلند بعدی یه پایه کوتاه میبافیم. اینجا این از پایه کوتاهمون. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این 3 زنجیره وسط. یه دونه پایه بلند، 1 2 3 3 تا زنجیره و همونجا یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بلند اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره و اینجا لبه کار یه پایه بلند، یه زنجیره و دوباره یه پایه بلند. کارمون رو برمیگردونیم. الان میخوایم رج سوم رو شروع کنیم. 1 2 3 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایه، یه زنجیره و همونجا یه دونه پایه بلند میبافیم. خب یه زنجیره میزنیم، میایم روی پایه دوممون یه دونه پایه بلند میبافیم. اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، باید مواظب باشیم که این زنجیره هامون شل باشه. روی پایه بلند بعدی میایم اینجا، با اینا کاری نداریم. روی پایه بلند بعدیمون میایم یه دونه پایه بلند میبافیم. خب رسیدیم به این 3 زنجیره وسط. یه دونه زنجیره میزنیم. خب یک زنجیرمون رو زدیم، روی اینا میایم 3 تا یه دونه پایه بلند، 3 تا زنجیره و همونجا دوباره یه دونه پایه بلند میبافیم. یه زنجیره میزنیم و روی پایه بلند بعدی ببین اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. یک زنجیره میزنیم، میریم روی
این دوتای آخری. روی اولینش این میام یه دونه پایه بلند میبافیم، یه زنجیره و روی لبه کار یه پایه بلند، یه پایه بلند میبافیم. این یه خورده سفت شده. خب یه پایه بلند، یه زنجیره و همون رو دوباره یه دونه پایه بلند میبافیم. اینم از رج سوم. خب کار رو برمیگردونیم. الان میخوایم رج چهارم رو با هم دیگه شروع کنیم. ابتدای کار گفتیم 3 تا زنجیره به اضافه یه زنجیره و همونجا یه دونه پایه بلند که گفتیم این اول کار توی تمام رج ها تکرار میشه. 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2. روی پایه بلند بعدی ببینید اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بلند بعدیمون یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره روی این 3 تا زنجیره‌ای که وسط زدیم ببینید اینجا میایم روی 3 زنجیره یه پایه کوتاه، 2 تا زنجیره روی پایه بلند بعدی که این میشه یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره روی پایه بلند بعدی اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره رسیدیم به این وسط کار، یه دونه پایه بلند، 1 2 3 3 تا زنجیره و یه دونه پایه بلند دیگه. این وسط کارمونه. خب 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2. پایه بلند بعدی رو یه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، روی این 3 زنجیره یه دونه پایه کوتاه. این کارهایی که این طرف کردیم این طرف اما انجام میدیم چون دو طرف باید قرینه همدیگه باشن. 2 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند، 2 تا زنجیره روی پایه بلند بعدی یک کوتاه، پایه کوتاه، 2 تا زنجیره میرسیم به لبه کار که اینجا یه دونه پایه بلند، یه زنجیره و دوباره یه دونه پایه بلند میزنیم. اینم از رج 4. برمیگردونیم رج 5 رو میخوایم با هم دیگه شروع کنیم. خب شروع رج 5 3 تا زنجیره اول میزنیم. ببخشید. یه دونه هم گفتیم میزنیم زنجیره و همونجا یه دونه پایه بلند میبافیم که گفتیم این توی تمام رج ها ثابته. یه زنجیره میزنیم، روی پایه بلند بعدیمون یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 3 تا زنجیره، با اینا کاری نداریم. پایه کوتاه روی پایه بلند بعدیمون که اینجا هست یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 3 تا زنجیره روی پایه بلند بعدی هم دوباره پایه بلند، با این کوتاه ها کاری نداریم، یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره 1 2
سه تا زنجیره میزنیم. 3 تا زنجیره زدیم. الان میام روی این پایه بلند، گفتیم با این کوتاه ها کاری نداریم. روی پایه بلند دوباره یه دونه پایه بلند میزنیم. الان یه زنجیره میزنیم، رسیدیم به این خونه وسطمون. یک پایه بلند، 1 2 3 تا زنجیره و همونجا یه پایه بلند دیگه. یه زنجیره میزنیم، میریم روی این پایه بلند، یه دونه پایه بلند میبافیم. 3 زنجیره، 1 2 3، میریم روی این پایه بلند بعدی هم یک پایه بلند، 1 2 3، روی این پایه بلند بعدی هم یه پایه بلند. با این کوتاه ها و زنجیره ها هیچ کاری نداریم. 3 زنجیره، 1 2 3، روی این پایه بلندم یه دونه پایه بلند میبافیم. خب اینجا هم یک زنجیره میزنیم و میریم برای لبه کار، یه دونه پایه بلند، یه زنجیره و دوباره یه دونه پایه بلند. اینم از رج 5. کار رو برمیگردونیم. ببینید این کارمونه تا اینجا. دیگه رج 4 و 5 باید تکرار بشه. الان رج 6 داریم که مثل رج 4 تکرار رج 4 هست. خب میخوایم رج 6 رو شروع کنیم. گفتیم رج 4 و 5 تکرار میشه. الان مثل رج 4 میان 3 تا زنجیره میزنیم، یه زنجیره دیگه و همونجا یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره، روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره، روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 تا زنجیره، روی این 3 تا زنجیره وسط یه دونه کوتاه میبافیم. 1 2 تا زنجیره، روی این پایه بلند یه دونه پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره، 1 2، روی این 3 زنجیره یه کوتاه. 2 تا زنجیره، روی این پایه بلند یه دونه پایه بلند. 1 2 تا زنجیره، روی این 3 تا زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 1 2 تا زنجیره، روی این پایه بلند یه دونه پایه بلند. 2 تا زنجیره، روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این خونه وسط. یه بلند، 1 2 3 تا زنجیره و یه دونه پایه بلند دیگه. 2 تا زنجیره، روی پایه بلند بعدیمون یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره، روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند. 2 تا زنجیره، روی این 3 زنجیره یک کوتاه. 2 تا زنجیره، روی پایه بلند یه دونه پایه بلند. 2 تا زنجیره، روی این 3 زنجیره ها یک کوتاه. 1 2 تا زنجیره، روی این پایه بلند یک بلند.
2 تا زنجیره روی این کوتاه، یک کوتاه، 2 تا زنجیره روی این پایه بلند، یه دونه پایه بلند، 1 2 تا زنجیره روی این دوتا، روی اولیه پایه کوتاه میزنیم، 2 تا زنجیره میریم روی این آخری هم یه دونه پایه بلند، یه زنجیره و همونجا یه دونه پایه بلند دیگه میبافیم. کار رو برمیگردونیم، 1 2 3 یه دونه هم اضافی و همونجا یه دونه پایه بلند. این رج مثل رج پنجم بافته میشه، رج هفتمه مثل رج پنجم بافته میشه. یک زنجیره میزنیم روی پایه بلند بعدیمون، یه دونه پایه بلند میبافیم. ببینید این رج درست عین رج پنجمه. 1 2 3 3 تا زنجیره میزنیم. با این زنجیرها و پایه کوتاه کاری نداریم، میریم روی این پایه بلند بعدیمون یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 دوباره میریم روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند. با این کوتاه و زنجیرها کاری نداریم. 1 2 3 روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2 3 روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. یک زنجیره میزنیم و میرسیم به خونه وسط. 1 2 3 3 تا زنجیره و همونجا یه پایه بلند دیگه، یه زنجیره میزنیم و روی پایه بلند بعد یک دونه پایه بلند میبافیم و این کار رو تا پایان رج ادامه میدیم. دیگه تکرار رج 4 و 5 اینو میریم میبافیم تا اندازه دلخواه و برمیگردیم. خب ببینید دوستان، من بافتم و تا اینجا ادامه دادم که برای من حدوداً شده وسط کار تقریباً 20 سانتی متر. تعداد رجایی هم که بافتم ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا از این چارخونه ها حفره ها یعنی در حقیقت ما داریم. این بستگی به سلیقه‌مون داره، ببینیم چقدر میخوایم بزرگ باشه. الان میخوایم برای بافت حاشیه کار بریم برای بافت حاشیه. این 3 تا زنجیره بافت رو تا جایی تموم میکنیم که این یعنی 3 تا زنجیره داشته باشیم، این حفره ها رو داشته باشیم. میایم 3 تا زنجیره اول کار میزنیم، بعد یه زنجیره میزنیم، دوباره همونجا یه دونه پایه بلند میبافیم، یه زنجیره میزنیم، روی پایه بعدی هم پایه بلند میبافیم. دوباره یه زنجیره میزنیم، روی این پایه هم پایه بلند میبافیم. بعد یه زنجیره میزنیم، روی این 3 تا زنجیرهایی که داشتیم یه پایه بلند میبافیم. یه زنجیره روی پایه بلند بعدیمونم یه پایه بلند. یه زنجیره روی این 3 تا زنجیره یه پایه بلند. یه زنجیره روی این
3 زنجیره ها هم یه پایه بلند. بافتمون تا آخر کار همینه. روی این پایه بلندا پایه بلند میبافیم، یه زنجیره، وسط اینا هم یه دونه پایه بلند. این زنجیره وسط فراموش نکنیم. پس میریم میبافیم و برمیگردیم. خب دوستان، بافتمون رو ببینین ادامه دادیم تا رسیدیم به این وسط. خب روی این پایه هم یه دونه زنجیره و یه دونه پایه بلند میبافیم. الان رسیدیم به این فضای وسط. مثل رچه قبل، یعنی رچه های قبل، یه زنجیره، 1 2 3 تا، یه پایه بلند 3 تا زنجیره و همونجا یه پایه بلند دیگه میبافیم. یه زنجیره روی پایه بعدی، پایه بلند، یه زنجیره روی پایه بعدیش هم یه پایه بلند دیگه میبافیم. یه زنجیره وسط اینا میریم، یه دونه پایه بلند، یه زنجیره روی پایه بلندا، پایه بلند. ببینید اینم وسط کارمون. دوباره ادامه میدیم مثل طرف دیگرش و برمیگردیم. خب رسیدیم به انتهای کارمون. ببین هر کاری برای این قسمت کردیم برای این ورم باید انجام بدیم. میام روی این 3 زنجیره، یه دونه پایه بلند، یه زنجیره و دوباره یه پایه بلند میبافیم. اینجا نخمون رو باید قیچی کنیم. میاریم پشت کار، یه گره میزنیم و بین این کارها، این پایه ها، نخ رو مخفی میکنیم. میشه با سوزنم انجام داد که بهتره. نخ رو این قسمت قیچی کردیم، باید با سوزن از بین باف ردش کنیم. ببینید این قسمت روی کاره، این قسمت پشت کاره. میخوایم حاشیه روی کارمون بیفته. پس میایم از این قسمت دوباره شروع میکنیم به بافت حاشیه‌مون. یه رج دیگه حاشیه داره. پس میایم نخمون رو وصل میکنیم. روی این پایه بلند اول نخمون رو میاریم وصل میکنیم و 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. این نخ باید با سوزن توی اینا مخفی بشه. الان ما باید بند ببافیم، بند این باندانامون. باید تعدادی زنجیره بزنیم. زنجیره ها رو میریم میزنیم، حدوداً 80 یا 90 تا زنجیره میزنیم برای بندش. پس میریم این تعداد زنجیره رو میزنیم و برمیگردیم. ببینید من 70 تا زنجیره زدم که این سلیقه‌ایه، میتونین بیشتر ببافین یا کمتر. این نخ این ور هم میام کردم توی سوزن و باید از پشت کار رد کنم و محکمش کنم. اینجا با سوزن یه گره میزنم و میبرم توی این پایه ها، نخ رو مخفی میکنم. و زیادی کار رو هم قیچی میکنم. خب الان بریم برای بندش. خب در انتهای بندش میخوام یه حالت تزیینی داشته باشه. میایم و 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3، ببخشید 3 تا زنجیره میزنیم. از بالا ببینید میشماریم 1 2 3 4. روی
4مین زنجیرمون میایم و 3 تا پای بلند نیمه میزنیم. این یکی، ببینید این دوتای آخری رو با هم دیگه یکی کردیم. دوباره همونجا یه پای بلند نیمه دیگه این دوتا رو با هم دیگه یکی کردیم و دوباره یه پای بلند نیمه دیگه میبافیم. 4 تا نخسر قلابه که همه رو با هم دیگه یکی میکنیم. میایم دوباره 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و دوباره میایم از این قسمت میگیریم. باید 3 تا پای بلند نیمه بزنیم. این 1، این از اینجا میگیریم. این 2 3، بله 3 تا پای بلند نیمه بافتیم. 4 تا نخسر قلابه همه رو با هم دیگه یکی کردیم. الان میایم این قسمت رو میزنیم رو هم دیگه و بست میزنیم. ببینید اینجا رو میزنیم رو هم دیگه و نخ رو از دوتاش عبور میدیم. اینم از این حالت تزیینی ما. الان میایم روی هر کدوم از اینا یه دونه بست میزنیم. هم محکمتر میشه هم یه حالت بهتری به خودش میگیره. فقط نباید زیاد سفت ببافیم. یه خورده بستامون رو باید شل ببافیم. روی دونه بدونشون میایم بست میزنیم. این بستا رو میزنیم تا برسیم به پایین بندمون. پس میریم بستامون رو میزنیم و برمیگردیم. خب ببینید روی همشون بست زدیم. الان میایم به این قسمت وصل میکنیم کارمون رو که محکم بشه. 2 تا زنجیره میزنیم. 1 2 روی پایه بعدیمون که این باشه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره روی پایه بعدی هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و میایم با بست به این قسمت، ببینید اینجا وصل میکنیم. میشه حالت پیکوت. این حالت پیکوت شد. 2 تا زنجیره میزنیم. روی پایه بعدی یه پایه کوتاه میبافیم. اینجا 2 تا زنجیره. 1 2 روی پایه بلند بعدیمون میایم 3 تا پایه بلند نیمه میبافیم. این 1 این 2 و اینم 3. 4 تا نخ روی قلاب است که همه رو ما هم دیگه یکی میکنیم. بعد یه پیکوت میزنیم همینجا، یعنی 1 2 3 3 تا زنجیره زدیم. میایم از بین اینا رد میکنیم قلابمون رو و یه دونه بست میزنیم. این شد پیکوت. 2 تا زنجیره میزنیم. روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. ببینید 2 تا زنجیره میزنیم. میریم روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. همینجا یه پیکوت میزنیم، یعنی 3 تا زنجیره و با بست به این قسمت وصل میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم. اینو میایم به
بعدی با پایه کوتاه وصل میکنیم. 2 تا زنجیره، میریم تو پایه بلند بعدی 3 تا پایه بلند نیمه میبافیم. این 1، این 2، اینم 3. همه رو با هم دیگه یکی میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم و با بست به این قسمت وصل میکنیم، یعنی پیکوت میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و به پایه بلند بعدی با پایه کوتاه وصلش میکنیم. این از کارمون. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم، میریم روی پایه بلند بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 3 تا زنجیره و همونجا به این قسمت وصلش میکنیم، یعنی پیکوت میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و به پایه بلند بعدی وصل میشه. 2 تا زنجیره، میریم روی پایه بلند بعدی 3 تا پایه بلند نیمه میبافیم. 1، 2 و اینم از سومی. همه رو با هم دیگه یکی میکنیم و روش یه دونه پیکوت میزنیم. 1، 2، 3 و با بست به این قسمت وصلش میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، رو پایه بلند بعدی پایه کوتاه میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میریم رو پایه بلند بعدی یه پایه کوتاه، یه پیکوت، 2 تا زنجیره بعدش و با پایه کوتاه به بعدی وصل میکنیم. 2 تا زنجیره، میریم روی پایه بلند بعدی 3 تا پایه بلند نیمه میبافیم. 1، 2، 3. همه رو با هم دیگه یکی میکنیم و روش یه دونه پیکوت میزنیم. 2 تا زنجیره و به بعدی با پایه کوتاه وصل میکنیم. این کار رو تا آخر باید ادامه بدیم. یه بار پایه بلند توی این پایه ها 3 تا پایه بلند نیمه، بعد یه پیکوت روش میزنیم و به پایه بلند بعدی پایه کوتاه میزنیم. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم روی پایه بلند بعدی یه پایه کوتاه میزنیم، روش یه دونه پیکوت و بعد 2 تا زنجیره به پایه بلند بعدی وصل میکنیم. این کار یک در میون انجام میگیره، تا آخر انجام میدیم. خب به اینجا هم که میرسیم وسط کار، من یه دونه گل زدم، یعنی همون 3 تا پایه نیمه زدم و بعد روشون پیکوت زدم. دوباره این قسمت هم مثل این قسمت میبافیم و تا برسیم به اینجا. این قسمت کارمونم دوباره براش بند میبافیم. 70 تا زنجیره زده بودم من که 70 تا ایورم زنجیره میزنم و در آخر کار هم یه دونه از اینا میبافیم براش و بدین ترتیب بافت باندانای زیبای ما تموم میشه. ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید.